برنامه‌های متنوعی برای شما در نظر گرفته شده که واقعا فکر کنم اصلا این دو روزی که اونجا خواهیم بود به اتفاق خانواده خیلی به شما خوش خواهد گذشت و خیلی چیزا راجع به ایران و فرهنگ ایران یاد خواهیم گرفت. خب اجازه بدین من چون وقت داره به سرعت میگذره، همونجوری که قول دادم این برنامه میخواستیم بیشتر راجع به استانها باشه و من مصاحبه کوتاهی با دوستانی که در رابطه با استانها کار میکنن و زحمت میکشن داریم، اجازه بدین اگر بشونیم اون رو نشون بدیم و بعد برمیگردیم و من باز راجع به مهرگان با شما بیشتر صحبت خواهم کرد. خیلی خوشحالم که جناب آقای ایرج صفوت رو اینجا دارم که ایشون مسئول استانها هستن و هر سال زحمات زیادی واقعا میکشن و شما این چادرهایی که میبینین، این استانها رو که میبینین، ایشون هستن که مسئولش هستن و من میخوام سخن رو کم کنم و همجور که در بک‌گراند میبینین دوستان ما لباسهای مختلفی پوشیدن که ما یه خورده نمونه هاشو به شما نشون میدیم، بعد در روز مهرگان در روزهای 25 و 26 سپتامبر شما تشریف بیارین توی این برنامه و همین رو از نزدیک خواهید دید. من میدونم که جناب صفوت فرمودن که هر کس با لباس محلی بیاد و زیبا باشه میتونه مجانی هم بیان توی فستیوال. مجانی میان $100 هم جایزه میدیم به بهترین. حالا خودتون شما بفهمید که اصلا شما انگیزتون چی هست برای این برنامه. من تأثیر عجیبی که روی استانهای کشورم دارم، چون در ایرانم کارم همین بود، این هستش که من از آن 11 ساله که با نیپاک همکاری میکنم، وظیفه دارم که از نیپاک و آقای الکس تشکر بکنم که این برنامه رو خیلی چیز میکنن. در ضمن صدفت نیست که این کارو میکنن. ما تیمی هستیم که 16 17 نفر هستیم، سالهاست که این کارو میکنیم و تعصب عجیبی هم هر کسی که مسئولش هست روی استان خودش داره و سال به سال بهتر داره میشه. امسال در حدود 70 دست لباس محلی تهیه کردیم به اضافه افرادی که از بیرون میان. قرار شد که هر کس از بیرون میاد و لباس محلی تنشه به با نظر شورایی که اونجا هست انتخاب میشن، به بهترینشون $100 ما جایزه میدیم. در ضمن ما در هر استانی هر کس میاد بازدید میکنه مهر میشه و هر 3 ساعت به 3 ساعت جایزه میدیم. جایزه‌مون هم از $150 هست تا $15. چه خوب. و فری مجانی هم میان توی فستیوال همونجوری که میگم. مجانی هم میان. از شما که قضام قضام بهشون میدیم. منم لباس محلی رو از این لباس به ما هم بدیم بپوشیم. عرض شود که من یه نکته رو اینجا بگم، دوستانی که میخوان لباس محلی بپوشن و تشبیه توی برنامه امسال مهرگان بایستی حتما با دفتر نیپاک و کمیته مهرگان تماس بگیرن، اسم و آدرس خودشون رو بذارن که وقتی میان اونجا ما مشخصات رو داشته باشیم. اگر بیان اونجا دم در بگین من مثلا یه کلاه محلی گذاشتم سرتون، این قبول نیست. درست من تا اونجا که فهمیدم بایستی لباس کامل باشه و شما قبلا با دفتر مهرگان جناب ایرج خان حتما تماس بگیرید. از هم با درود به بینندگان خوب شما. من رضا نادری هستم، کارشناس ابنی تاریخی. افتخار میکنم که در کنار ایرج خان عزیز، دوست و برادرم و واقعا استاد خودم، ما حدود 12 سال با مهرگان با نیپاک داریم کار میکنیم. عمدتا ما روی فرهنگ ایران که مربوط، یعنی وقتی که ما میگیم مهرگان منظور فرهنگ، تاریخ و فرهنگ ایران هست که ما میخوام از این طریق به جنریشنی که اینجا به دنیا آمدن و راجع به ایران هیچ اطلاع ندارن، ما با داشتن همکاران و عزیزانی که هستن همکاری میکنن و افتخاراً البته ما میتونیم با نمونه های استانها و کارهایی که دارن اینو به عزیزانی که اینجا متولد شدن، عزیزان، نشون بدیم که به اونهایی که در ایران زندگی میکنن بهشون ثابت کنیم که در امریکا هستن افرادی بسیار زیادی که عاشقانه به وطنشون فکر میکنن، تو لاس وگاس و اینا بازی نمیرن بکنن، هر شب تو دانسینگ نیستن، روی فرهنگشون، زبان فارسیشون و پرچم سرنگ شیر خورشید نشان البته خیلی دقت دارن، خیلی تعصب دارن و وطنشون رو عاشقانه دوست دارن و سعی کردن این لباس‌های محلی رو
به امریکایی‌ها، اروپایی‌ها، خوشبختانه ما هر سال در مهرگان بدون مبالغه بالای 15,000 نفر ما بیننده داریم، تماشاچی داریم و خوشحالیم که ما به عنوان میزبانای خیلی کوچیک از این مهرگان افتخار میکنیم که کاری از دستمون بر بیاد برای نسل آینده این مملکت کاری انجام بدیم. خیلی دقیقاً چند تا استان شرکت میکنن امسال؟ 16 تا. 16 تا استان، بفهمید اسمای استان ها رو اگر میشه چند تا شد. خیلی سخته، اجازه بدید از رو بخونم. مسئولین استان گیلان همیشه خواهش میکنم مسئولین هستن: آقای وطن دوست کردستان هست، آقای علیزاده آذربایجان، آقای تزری استان گلستان و خانمشون استان گلستان سفره مهر دارن، خانم هاشمی نژاد هرمزگان رو دارن، آقای خراد گیلان رو دارن و با اجازه بدید با تک تک این دوستان صحبت بکنیم. فقط من یه چیزی رو خدمتتون عرض کنم که ما دو تا غرفه داریم، یکی مال آسوریا هست، یکی هم مال افغانستان. بله و اینها جزو استان ها هستن، ولی چون افغانستان برادران ما هستن هیچ فرق نمی کنن. و آقای توفیق واقعا هر سال زحمت میکشن، آقای ابراهیم زاده که مال آسوریا هستن واقعا زحمت میکشن. خب اجازه بدین چون وقت ما واقعا خیلی سریع داره میره، با چند تا از دوستانی که تو این برنامه شرکت کردن ما لباساشون رو نشون میدیم و برمیگردیم در ادامه برنامه با ما بشین. من قبل از اینکه این کارو بکنم، این سرودی که شما اول برنامه های ما میبینیم به نام سرود مهرگان، جناب آقای رحیم تزری این رو سرودند و آماده کردن. میخوام اگه صحبتی دارین شما تشریف ببرید. خیلی کوتاه راجع به این مهرگان، سرود مهرگان، چون تمام برنامه هایی که ما در این پخش میکنیم از تلویزیون با سرود مهرگان شروع میشه. ایشون هستن که این برنامه رو درست کردن. علاقه من به برگزاری مراسم مهرگان موجب شد که فکر کنم سرود مهرگان رو به نحوی بسازم. من در این ارتباط اشاره می کنم که اگر یادتون باشه در دربار ساسانیان ما نوازندگان و خوانندگانی مثل باربد، نکیسا، سرکش، بامشاد، رامتین داشتیم که باربد سرآمد همه اینا بود. باربد 30 آهنگ ساخته بود و این آهنگ اسامیشو در نظامی گنجوی اینو اشاره کرده و آهنگ 23 ایشون به نام مهرگانی هست و من فکر کردم که بعد از 1400 سال به نفی این سرود رو زنده بکنم. بله ما چیزی که شما میشنوید. بله ما اتفاقا این رو در طول برنامه‌های مختلفی که پخش کردیم شما می‌بینید، شاهدش هستیم و ایشون هستن که این برنامه رو تنظیم کردن. خیلی متشکرم و واقعا امیدواریم که سال‌های بعدم بتونید شما با برنامه‌های دیگه این رو ادامه بدین. شاد باشید. مرسی. امیری هستم، یک ایرانی. ضمن سلام به تمام ایرانیان، به خصوص آنان که در وطنم هستن، و تشکر از تمام دستاندرکاران چه در پشت پرده چه در حضور. من بفهمید که این لباسی که پوشیدیم خودم خود لباس بختیاری هست. ایران بختیاری. خیلی متشکرم. شما بفهمید. من شکوه سفرزاده هستم از استان خراسان. در تایید صحبت‌های آقای نادری میخوام به عزیزان بگم که بچه‌هاتون رو بیارین، برای که ما توی استان‌ها سعی می‌کنیم تمام فرهنگ و آداب ایرانی رو نشون بدیم و سمبول هر استان رو داشته باشیم. اینه که خواهش میکنم تشریف بیارین توی برنامه مهرگان و ما احتیاج می‌بینید. اومدن شما تشویقیه که واقعا نیپاک فعالیت شد سال آینده بیشتر بکنه. بینندگان حتما این کارو بکنین. شما که ما رو میبینین در هر جای دنیا که هستین یا در لس آنجلس، سان دیگو تشریف بیارین. میدونم که بعضی شما خارج از امریکا هم ما رو نگاه میکنین، که اگر احتمال خوشبخت میشیم اگه بتونین تشریف بیارین برای برنامه مهرگان. ولی به هر حال دوستانی که در لس آنجلس، سان دیگو، اورنج کانتی هستن حتما تشریف بیارن و از استانها دیدن کنن، غرفه استانها که گفتن که جایزه هم میگیرن. خب من حتما میام، دو سه دفعه میام. مظفرزاده هستم، استان خوزستان و بختیاری رو ارائه میدم و امیدوارم که همه بختیاری هایی که در هر جای امریکا هستن بتونن خودشون تشریف بیارن، خصوصا بچه هاشون، برای اینکه میدونم این بچه ها با این فرهنگ آداب کمتر آشنایی دارن و امیدوارم که شما بچه هاتون رو با خودتون هم همراه بیارید و هرچی بیشتر بتونیم با فرهنگ بختیاری آشناییشون کنیم. من از استان فارس شیراز هستم، سنم 70 سالمه ولی اقدر عاشق ایران هستم، به خاطر ایران با این وزن بلندش اومدم. خب این خواهرم هستن، لباس میشین چند نفر هستین؟ بله. من لباس میشم. اوکی میشل.
What kind of dress are you wearing? I'm wearing a dress from Hormuzgan. من اسمم علی وطن دوست از استان کردستان مسئول استان هستم. 10 سال با مهرگان همکاری میکنم. از بوش خدمتون به مساق معروف کردستان را نمیشه گفت نمیشه شنید بلد. کردستان را باید دید دقیقا. یکی چیز واقعا راجع به استان ها من میخواد بگم خیلی جلب توجه میکنه این برنامه های موسیقی و رقص های محلی که میذارن دوستان اونجا خیلی این جشنواره رو یک حالت دیگه ای بهش میده و این باید واقعا از دوستانی که از استان ها میان تشمیر اینجا واقعا تشکر کنیم که دوستان عزیز این لباس هایی رو که میبینین از کشور افغانستان هست یا جناب توفیق ریپرزنت میکنن غرفه افغانستان رو بله با درود خدمت تمام دوستان ایرانی من افتخار دارم که امسال در جشن مهرگان مثل سالهای گذشته غرفه افغانستان رو ریپرزنت میکنیم البته خراسان قدیم جزء قسمتش افغانستان هست و همون خراسان خیلی افتخار داریم که بتونیم این جشن رو با شما برگزار کنیم و از تمام دوستان افغانی و ایرانی خواهش میکنیم که بیاین در غرفه افغانستان و این صنایع دستی افغانستان رو که ما به نمایش گذاشتین تشریف بیارین دیدن بکنیم خیلی ممنون امیدوارم که یک جشن خیلی بزرگ همیشه زنده باد خیلی متشکرم دوستان همونجوری که فرمودن حتما از غرفه های مختلف استان ها دیدن کنین و استاپ کنین جلوی غرفه افغانستان و ببینین که امسال در برنامه جشنواره مهرگان 2010 کشور افغانستان چه هدایایی چه برنامه‌هایی اونجا داره درسته مخصوصا من که عاشق موسیقی افغانی هستم نمیدونم از خواننده‌های افغانی کسی اونجا هست که شما تشریف بدید بله ان شاء الله این کار درست میشه بله بله خب پس می‌بینیم شما رو در جشنواره مهرگان امسال در روزهای 25 و 26 سپتامبر در ایرواین اورنج کانتی با تشکر از همه دوستانی که لباس‌های خودشون رو نشون دادن صحبت‌های کوتاهی کردن الان صحنه‌های از لباس‌های محلی استان‌ها رو نشون می‌دیم هرمزگان بود که رد شد مال بختیاری شیرمرد شجاع خوزستان مال خراسان بختیاری چهار محال بختیاری یک فارس بینندگان عزیز این نمونه هایی بود از لباس های محلی که در استان ها میبینید همونطوری که عرض کردم قبلا خدمتون در حدود 70 دست لباس تهیه شده 30 دست هم هست که مال هنرمندای کردستان و خوزستان هست که اونا جدا هستن انشالله روز جشن مهرگان که 25 و 26 هست همه شما رو میبینیم و امسال خیلی خوشحالیم که با کمک دوستان ما برنامه استان‌ها رو خیلی مفصل انجام دادیم. بلیط‌ها هم اکنون در کلیه مراکز ایرانی فقط 23 دلار. روز برگزاری جشن 30 دلار. اورنج کانتی مهرگان جشن همگان. جشن عشق، خرد و پیمان. در برگزاری هرچه بهتر این جشنواره همدار ما باشید.